بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم. در این برنامه معمولاً به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد پیامتون ارسال بدارید و تا برنامه های بعدی انشالله ما به اون سوالات بپردازیم و در خدمت شما باشیم. همکنون سوالاتی در دست بنده قرار داره که اولین سوال که آغاز کننده برنامه ما با اون خواهد بود انشالله اینه که برادری میپرسند یا خواهری که حکم استعمال و استخدام واکسن کرونا برای افراد شرعاً چگونه ارزیابی میکنید یا چگونه هست؟ یعنی اینکه حالا واکسنی که اومده اجبار هست که زده بشه یا نه، یا اینکه حالا حکم شرعی به خودش میگیره یا نه. این میخواد ظاهراً سوالشون اینه. خب افرادهایی نمیرن این کارو میکنن، این کارو بکنن و حاضر نیستن که واکسن رو بگیرن. حکم اونها چیست؟ مثلا ببینید، ما قواعد عامی داریم که حالا در اون چیزی که پیش میاد ازش انسان اون رو در قاعده جاش میده و حکم شرعی رو در اون باره میتونه ازش استخراج کنه و علمای ما ازش استخراج میکنن. خداوند عزوجل در قرآن میفرماید که یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولو الامر منکم. شما اطاعت میبایستی بکنید از خداوند عزوجل، از دستورات شریعت، صاحب شریعت، و همچنین از دستورات پیامبر اسلام و همچنین دارندگان امر، اونهایی که به هر حال امور شما در دست دارن، اون افرادی که به هر حال اوامر رو در دست دارن برای اصلاح مجتمع، برای اصلاح خودتون، میبایستی از اونها هم اطاعت کنید و پیروی کنید. یک دستور عام هست که به هر حال قرآن این رو بیان فرمودن و قرآن این رو بیان کردن. ببینید، اگر توجه داشته باشید نسبت به این بیماری و این برای علاج اون، برای این چیزی که اومده، حالا علما به این اتفاق رسیدن که این چیز، یعنی این واکسن میخواد تزریق بشه در جامعه، حالا عموم مردم مسلمین و غیر مسلمین، و طبعا به این نتیجه رسیدند و این تایید شده است در بین خودشون، افرادهای به هر حال که تخصصشون اینه و به هر حال خودشون در این راه گماردن تا اینکه به هر حال به یک نتیجه‌ای برسند که مورد استفاده قرار بگیره ازش در جامعات و در جهان و در کشورها. اینها به این نتیجه رسیدن که حتما آخه یا این است که این یک علاج قلع و کم کننده اون بیماری هست، یا این که به نتیجه رسیدند وجود این جلوگیری میکنه به هر حال از شایع شدنش و از وسعت گرفتنش و دامن زدنش بیشتر در جامعه، و همچنین یا این که به نتیجه رسیدند که حالا این رو قلع و کم نمیکنه، اون رو به هر حال جلوش هم نمیتونه بگیره، اما من شما، یعنی بدن من شما رو تقویت میکنه در مقابل آن بیماری ها تا اینکه ما بتونیم در مقابلش ایستادگی کنیم، یا اینکه اون برنامه‌ای که داره، یعنی از بین بردن افراد و به هر حال تلف شدن افراد هست، جلوگیری کنه و اینکه از این حدت و شدت این عمل بکاهد. به هر حال این به این نتیجه رسیدن که حالا یکی از امور طبعا در پیش داره، حالا و زمانی که این به هر حال مورد تایید همگان برسه، حالا بهداشت جهانی این رو تایید کنه و در کشورهای اسلامی همچنین وزارت بهداشت اون رو تایید کنه و بخواد از ملت که به هر حال همکاری کنن تا اینکه جلوی این و جلوی پیشرفت این بیماری گرفته بشه، میبایست این واکسن رو تزریق کنن، یا تا اینکه از شدت بیماری و فشار اون کاسته بشه و اینکه تا اینکه اون ضعیف بشه. اگر به این نتیجه رسیده باشن و این باشه، طبعا دستورات و اونها اجرا کردن میشود لازم
و این است که زیرا که اونها اولوالامر هستند. اولوالامر اینجا طبعا ببینید به معنای اون کسی که در رأس حکومت قرار داده تنها نیست. آخه هر کسی که در کار خودش امر در دستش هست یعنی علما نه معنا فقط علمای دین باشه. خدمت عرض کردم همچنین که حالا فکر کنید وزارت بهداشت به هر حال امر این مطلب در دست اونه که میدونه این فوایدش تا کجاست و تا چه حد هست، میتونه اون رو تایید کنه و میتونه اون رو رد کنه. به هر حال اون مسئول در کار کار در امام الله عزوجل برای حفظ جان ملت، حفظ جان اون به هر حال اون کسی که به اون مکان گماردنش. پس بدون شک زمان اون رو تایید میکنه، زمان اون چیزی از من شما میخواد که به یک نتیجه ثابت رسیده باشه. اینجاست که میبایستی ازش اطاعت کرد. پس بنابراین شرعاً اطاعت از اولی الامر که ذوی الاختصاص میباشند در امور خودشون لازم هست، خصوصا زمانی که به هر حال بدون شک ما اونها رو متهم نمی کنیم. هیچ کسی حق نداره کسی رو متهم کنه. هر کسی در پست خودش امین هست. و ببینید صاحب خانه امیر در امارتش امین هست، پزشک در کار خودش امین هست و به هر حال خانم در منزل همچنین امین هستند و ما به دید امانت بهشون نگاه میکنیم و طبعا اینجاست که حالا اگر دستوری بدن در این حیطه کاری خودشون میشود چی؟ خب لازم الاجرا میگم. حالا بر حسب شدت و لزوم اون حکم چیه حالا محکمتر و قویتر خواهد بود. مرحله دوم ببینید خود اسلام طبعا برای علاج یا برای اینکه یک جامعه رو حفظ کنه و سلامت اونها به هر حال در نظر گرفته و برنامه‌های ریخته. شاید بگیم برنامه‌اش رو به دو گونه هست. یک همون جلوگیری و وقایی از بیماری و از اون چیزی که به هر حال شاید پیش بیاد، خطراتی که جامعه تهدید کنه، خطراتی که افراد رو به هر حال بخواد بهشون حمله کنه. یک برنامه وقایی هست که خداوند دستور داده، شریعت دستور داده که خودمون رو باید حفظ کنیم از اون بیماری ها، از اون خطرات. و ولا تلقوا بایدیکم الی التهلکه، خداوند میفرماید خودتون رو به هلاکت نندازید، باید میبایستی از خودتون دفاع کنید و خودتون رو نجات بدید. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که در حدیثی میفرماید که این در باب اول در باب وقایی هست نه در باب علاج، که میفرماید احتجموا قبل ان يتبيغ عليكم الدم فيقتلكم او كما قال صلی الله علیه و سلم. میفرماید که حجامه کنید قبل از این که به هر حال خون بر شما غلبه کنه، فشارتون بره بالا و سبب سکته بشه، سبب به هر بیماری‌های خونی بشه که به هر حال حالا متخصصان یا شما بهتر از من میدونید چه بیماری‌های مربوط به این قسم هست. میفرمایند که پس شما حجامه کنید قبل از که این بیماری‌ها به سراغ شما بیان و شما رو از بین ببرن. همچنین رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که راههای علاج، راهی به هر حال وقایی تا اینکه جلوگیری بشه از بیماری، میفرماید که کسی که صبح زود به هر حال 7 دانه از خرما بخوره، خرمای عجوه چیه؟ لم یضره ذلك فی ذلك اليوم سم ولا سحر او كما قال صلی الله علیه و در اون روز میگه که هیچ دردی یا هیچ سمی و هیچ سحری به او نمیتونه ضرر برسونه. و همچنین جلوگیری از این که حالا یک بیمار در بین غیر بیماری ها جای داده بشه. خب باز رسول الله صلی الله علیه و در این باره دستور دارن که اگر شهری درش طاعون و مرض به هر حال وجود داشته باشه و پس میگه که در اون شهر کسی وارد نشه و کسی از اون خارج نشه تا اینکه اون از بین بره. و این برنامه اول هست که اسلام دستور داده برای چی؟ برای حفظ و جان من و شما، حفظ جان من و شما و پاک بودن به هر حال جامعه از بیماری ها. مرحله دومشون مرحله علاج هست که هر زمانی واقع شد میبایستی چی دستور داده که برید علاج کنید، زیرا که بعد رسول الله صلی الله علیه و میفرمایند که تداووا عباد الله فان الله عز وجل لم ينزل داء الا انزل معه شفاء او كما قال الا الموت. طبعا فمیفرماید که ای بندگان خدا خودتون رو علاج کنید از بیماری که براتون پیش اومده، و زیرا که هیچ بیماری وجود نداره، هیچ بیماری نیومده مگر اینکه داروی اون هم همراهش هست، داروی اون هم فراهم هست. پس چیکار کنید؟ خودتون رو
علاج کنید. پس خلاصه کلام این که اسلام طبعا یکی از مقاصدهای اصلی اون حفظ جان من و شماست، حفظ به هر حال نگه داشتن افراد از اون مضراتی که شاید براشون پیش بیاد و اون رو میخواد نگه بداره و اون رو از مشکلات چیکار کنه، دور کنه. و ببینید حتی خیلی از قانون‌های به هر حال مجازاتی که قرار داده شده در اسلام باز به اهدافش همون چی حفظ نفس انسانیت هست. ببین تا اینکه قاتل رو از قتل کردن جلوگیری کنه، حکمش داده که اگر کسی رو بکشه حتما اعدام و قصاص خواهد شد، برای اینکه اون رو منع کنه و این خطر براش به هر حال اون رو تهدید کنه که اگر این کار کنه ایشون هم مرتکب همچون چیزی خواهند شد، یعنی جزای عمل خودش رو خواهد دید. پس حفظ نفس یکی از اهدافی است که اسلام بر آن برنامه ریخته. زیاد طولانی نکنیم، برمیگردیم به سوال دوم ما و آن اینکه برادری می‌فرمایند که در این روزهای کرونایی که خیلی از افراد ما مجبورن در خونه بمونند و کاری نداشته باشند و کار نکنن، آیا ما میتونیم از زکات مال خود، هرچند که برای یعنی زکات آینده سال آینده ما، به اونها بپردازیم یا نه؟ دو مطلب هست. اولا اونهایی که به سبب حال کرونا خانگیر شدن، در منزل هستن، نمیتونن برن بیرون، کاری ندارن، بیکار هستن. اولا. ثانیاً زکات رو قبل از موعد و قبل از زمان وجوبش پرداخت کردن مسئله دوم هست، سوال دوم هست. اولا نسبت به زکات دادن به این افراد که کاری ندارن یا کاری نمیکنن، خب طبعا اگر از جمله کسانی باشند که مستحقین زکات باشند، انما الصدقات للفقراء والمساکین، و ببین مختص برای این افرادها. اگر اون کسی که بیکار، کار نداره، اگر ضعیف هست و فقیر هست، مسکین هست، از اون چیزی که به هر حال درآمدی که داره میخوره و الان که درآمد نداره طبعا با مشکل روبرو شده، خب بدون شک ایشون مستحق زکات هستن. و حالا هر زکاتی باشه، چه زکاتی به هر حال که مقدم پرداخت بشه، زکاتی که وجود داشته باشه، حتما اینها مستحق هستن. اینها میبایستی بهشون پرداخت بشه تا اینکه به هر حال از قافله عقب نمونن و براشون مشکل اقتصادی پیش نیاد. اما افرادهای شاید بیکار باشن، خیلی افراد شاید به خاطر حالا ترس از این بیماری کرونا نرن سر کار یا اجازه داشته باشن، اما اینها اوضاع اجتماعیشون عالی است، خوبه، در بانک حسابهایی دارن، ذخیرهایی دارن و اموالهایی دارن که حالا اینها فقیر به حساب بیان. به مجرد این که اینها سر کار نیستن ما میخوایم بهشون چیزی بدیم، نه، چنین چیزی نیست طبعا. پس حتما میبایستی مستحقین زکات ببینید این زکاتی که ما میخوایم پرداخت کنیم یک مسئله هست. حالا یک پرانتز باز کنیم، اون که این یه امانت به دست من و شماست، نه خود اموال. میگیم اموال هم امانت است طبعا، اما خداوند به من و شما اجازه داره که درش تصرف کنیم به اون نحوی که بخوایم. اما زکات حقی است که در مال ما قرار داده بنا به شرایط خاصی و این الان که حالا شروط متوفر هست، شروط کامل شده، این یک امانت است که ما میبایستیم به صاحبان حقش رو بپردازیم و اون رو بهشون برسونیم. پس مال من شما نیست، مال من شما نیست و نمیتونیم درش تصرف کنیم مگر کسی که مستحق خود دارن. ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه مطلب رو دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود، پرداخت زکات برای افرادی که به خاطر بیماری کرونا به هر حال در خانه نشستن و خانه گیر شدن. عرض شد که به هر حال اموال زکات یک امانتی است در دست ما که اصحاب و یاران اون مشخص هستند و مقید شدن در قرآن و موصوف هستند درش که اونها مستحق هستند، نه هر کسی که به نظر شما حالا دوست داشته باشید که بهشون بدید. نه خیر، چنین چیزی نیست، بلکه این حقی است در مال ما که میبایستی به اصحابش بپردازیم، فقیر باشه، بی چیز باشه، به هر حال
مسکین باشه یا اینکه به هر حال حالا دیگر مسافری باشه که حالا در شهر غریب به هر حال توشش از دست داده، تمام کرده، چیزی نداره و دیگر افرادهای اون اصناف هشتگانه‌ای که قرآن بهش ذکر کرده. مطلب دوم که حالا بهش اشاره شد، زکات رو قبل از موعدش پرداخت کردن، مانند این که یک واجب رو قبل از زمان خودش میخوایم ادا کنیم. در مسئله زکات استثناء وجود داره، مثل نماز نیست، مثل روزه نیست. زکات ببینید از اونجایی که هدف زکات در اصل علاج کردن مشکلات جامعه هست، یعنی فقر زدایی است و نیازمندان رو میبایستی به هر حال اونها رو چیکار کنیم؟ بهشون بپردازیم تا از اون حد ضعف و فقر و مسکنت بیرون آیند. و پس هر وقت زمانی که بعضی از شروط اون به هر حال برآورده بشه، می شود این کار رو انجام داد قبل از زمان وجوبش. علما طبعا جایز دونستن که قبل از زکات واجب بشه میتونند همون زکات همون سال و حتی سال بعدش برای 2 سال درش اتفاق دارن که جایز هست و صحیح هست که انسان اخراج کنه، زکاتشو بده. بنا به حدیثی است که وجود داره که رسول الله صلی الله علیه و آله از حضرت عباس عمویشون زکاتشون رو برای 2 سال ازش گرفتن و به هر حال به فقیر و فقرا و نیازمندان دادن و بنا به این حدیث اجازه داده شده که زکات مال مقدما پرداخت بشه و تا اینکه به هر حال مشکلات جامعه بشه باش علاج کرد. طبعا این شرطی هست که اولا اینکه نصاب باشه. ببینید شرط واجب شدن زمانش واجب میشه زکات که 2 شرط درش که 2 شرط متوفر بشه، 2 شرط پیش بیاد، وجود داشته باشه. شرط اول حد نصاب هست که حالا در هر صنفی نصابش مشخصه، چه حیوان باشه، چه انبار تجارتی باشه، چه به هر حال حالا سرمایه باشه. زکات نصابش مشخص است و معین هست و همچنین شرط دومش این که 12 ماه قمری ازش بگذره. پس حال اگر فاقد 2 شرط باشه میگن که نه، این زکات اصلا وجود نداره که بخواد زکات 1 سال و 2 سالش بپردازن، اصلا زکاتی نیست. اما زکاتی برای میگیم که مقدما جایز هست و میشه محسوب کرد که شرط اول وجود داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی نصاب، حد نصاب باشه، همون حد نصاب که حالا در پول میگیم که قیمت 85 گرم طلای خالص طلای 24 و در شتر 5 شتر و در گوسفند 40 گوسفند و به هر حال این حد نصاب زکات است که به هر حال نوشته شده و همچنین گاو 40 تاست که به هر حال حالا حد نصاب زروع و زمان حصادش به هر حال که باز 5 اوسق باید باشه. حالا این کاری بهش نداریم، به هر حال که شرط اول اینه که نصاب چیه؟ وجود داشته باشه. اگه نصاب وجود داشته باشه شرط دوم لازم نیست که حتما کامل شده باشه، میتونیم قبلا هم اون رو ادا کنیم قبل از که 12 ماه بگذره. پس این جایز هست و می شود این ایام و هر ایامی که یا کسی زمانی یک تاجر بدونه که به هر حال نیازمندی هست میخواد از زکات مقدمش بده مانعی نداره و صحیح است. زیاد مسئله برای خودمون طولانی نکنیم. یک سوال جالبی است که باز همه سوالات ما البته جالب هستن ان شاء الله، اما میگه که اگر کسی روزه بره به قصد این که وزن کم کنه، میخواد حالا رژیم بگیره و قصد روزه هم داره، آیا ثواب روزه براش نوشته میشه یا نه؟ زیرا که ایشون در ضمن که روزه میگیرن شرطش اینه که بخواد طبعا قصدش اینه که وزنش کم بشه یا اینکه رژیم بگیره. آیا این صحیح هست یا نه؟ ببینید یک بحثی هست که حالا به حساب نیت عبادت باشه، در کنارش نیت چیزی دیگری هم باشه از مباحات، مثلا که آیا اثری در عبادت داره یا اینکه عبادت رو فاسد میکنه، آیا معناش اینه که انسان عملش خالصانه لله بوده یا نه. ببینید بسی از اعمال هایی که ما انجام میدیم، بسی از عبادت هامون که انجام میدیم
خود به خود خیلی از مقاصدهای دنیوی رو دنبال میکنه و برآورد میکنه و ما بهش دست پیدا میکنیم. طبیعی است که مثلا حالا روزی گرفتن شاید به سبب حالا ضعیفی بشه، سبب اینشه وزن کم کنیم. وضو گرفتن سبب میشه که خب انسان یک حالت خنکی بهش دست بده، در گرما گرد و غبار زدایی کنه و همچنین غسل زدن همچنین. و به هر حال خیلی از مسائل ها وجود داره که خیلی از مقاصدهای دنیوی و مباحات را به هر حال دنبال داره و کسی نگفته که حالا این جایز نیست یا اینکه چنین چیزی ثوابش کم میشه. نه، پس هر عبادتی که من و شما انجام بدیم، حال اگرم اون فاعل نیت دیگری داشته باشه، یعنی مقصد دیگری هم داشته باشه، یعنی میخواد مثلا دکتر بهش گفته، چنانچه در سوال ما اومده، دکتر گفته که خیلی خوب وزنتون زیاده، میبایستی وزن کم کنید. خب راه و روش هایی هم براش داده که مثلا در هر 12 ساعت، در هر چند ساعت حالا مثلا یه وعده غذا بخوره، بیشتر از این نکنه. آب و نوشیدنی مانعی نداره، اما از سکریات جلوگیری کنه و خب میگه که خیلی خوبه که من روزی برم دیگه، بنابراین پس چرا من حالا خودم گرسنه نگه دارم و مسائل دیگه حالا هیچ عبادت ثوابی نداشته باشم، خیلی خوبه که من ثوابم گیرم بیاد. خب نیت روزی میکنه، خب هم دستورات پزشک داره اجرا میکنه و هم نیت عبادت. ببین قصد عبادت، انجام دادن عبادت هم داره. اینجا هیچ مانعی وجود نداره که ایشون این کار رو انجام بدن. طبعا روزه اون به حساب میاد، قبول هست و هیچ احدی نگفته که روزش قبول نیست و قرآن هم به این مطلب اشاره میکنه و لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم فاذا افضتم من عرفات فاذكروا الله عند مشعر الحرام. خداوند در قرآن میفرماید در سوره البقره در آیات حج که شما گناهی ندارید که مقصد دنیوی هم داشته باشین، یعنی کارهای دنیوی، تجارت، اینها هم دنبال کنید، هیچ گناهی ندارید در این باره. یعنی ببین شما سفر حج رفتین، اما شاید همراه خودتون خیلی وسایل، حالا وسایلی که در تجارت به دردتون میخوره یا میتونید به هر حال از اون استفاده ببرید، یعنی در خرید و فروشش چیکار کنید، با خودتون ببرید اونجا معامله کنید، اونجا کارهایی انجام بدید، مانعی نداره. قرآن هم این مطلب اشاره کرده و این در زمان قبل از اسلام هم بوده و قرآن این رو تایید کرده. یعنی سوکای به هر حال حالا مهرجان‌هایی به قول معروف اونجا استفاده می‌شده و برپا می‌کردن. خیلی سمینارهایی بوده، مسابقاتی بوده در زمان حج، این کار رو می‌کردن. حج هم بوده، رسول خداوندم به هر حال این امر، یعنی حالا به تجارت مشغول شدن در ایام حج، باز تایید کرده، گفتن که هیچ گناهی ندارین شما این کارم، شما مسائل دنیویتون هم دنبال کنید در زمانی که چی در حج هستین و حج هم دارید انجام میدید. ببینید فاذا افضتم من عرفات فاذكروا عند المشعر الحرام، در همون آیه اولش گفته مانعی ندارید، گناهی ندارید، بعد میفرماید که از زمانی که از عرفه خارج شدید میتونید باید برید به مشعر الحرام اونجا بمونید. یعنی در همون آیات عبادت میفرماید که گناه ندارید، یعنی در زمانی که شما در عبادت هستین اما این کار مشغول بشین چیه، مانعی ندارید. باز رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که در یک حدیثی میفرماید که من استطاع منکم الباء فلیتزوج، من استطاع منکم الباء فلیتزوج، کسانی که استطاعت دارن ازدواج کنن چیه، پس بایستی ازدواج کنن. بقیه حدیث میفرماید که پس اگر کسی نتونست، اگر کسی شما نتونست چیکار کنه؟ میفرماید فمن لم یستطع علیه بالصوم، کسی که نتونست پس چیکار کنه؟ روزه بگیره. مقصود از روزه گرفتن اینجا چیه؟ یعنی شکستن فوران برای اون میول جنسی است که میگه روزه در اصل حالا نگهدارنده اونه، اون رو نگه میداره از هیجان، از این که به هر حال عذاب بده به طرف چیه، اون رو به هر حال شکستش میده، اون هیجان و اون به هر حال میول جنسی رو چیکار میکنه؟ کم میکنه روزه. پس ببینید روزه گرفتن به قصد این هست، در اصل داره علاج میده. پس روزه خودش عبادته. اگر مقصد دیگری هم به هر حال دنبال کنه، همراه داشته باشه، مانع ایجاد نمیکنه. پس درست هست که کسی که حالا
پزشکی اون رو توصیه کرده برای وزن کردن، کم کردن یا برای هر مسئله دیگه، به هر حال حالا خم رسول میگه فرمایید میگه که باید حرکت کمر رو انجام بدیم. اینا میخوام من نماز میخونم، نماز تطوع میخونم، میتونه وقت مجاز باشه میتونه نماز تطوع بخونه و به هر حال عبادتش رو انجام بده و شاید مقاصدی که پزشک براش توصیه کرده هم پیش بیاد، براش میتونه در این بار انجام بده و صحیح هست و هیچ مانعی نداره. و اینطور نیست که بگیم حالا وقتی گفتیم روزه گرفتن یعنی ما کاری به چیز دیگه نداشته باشیم، فقط روزمون لله باشه. روزه لله هست که اجرش بده و اون هم چه در هر حال دنبال داره. اما اگه کسی فقط آب بخوره چیز دیگه نخوره، خب این روزه نیست. روزه مشخصه که روزه وقتش و زمانش و شروط خاصی داره که به هر حال انسان دور بودن از خوردن و نوشیدن و دیگر مسائل جنسی در زمان معین همراه با نیت، در زمان معین یعنی از اول فجر، طلوع فجر تا غروب خورشید، این زمان حتما انسان میبایستی از هر گونه خوردن و نوشیدن و این مسائل جنسی اینا چیکار کنه؟ دوری کنه تا اینکه براش نوشته بشه و اجر و ثواب روزه براش به حساب بیاد. پس اینکه حالا کسی پزشک گفته که حالا غذا نخورید فقط آب بخوره و بازم قصد نیت، این روزه نیست. این روزه نیست و نمیشود گفت که حالا شما در اینجا ثواب براتون نوشته میشه، نه خیر. سوال دوم، سوال بعدی ایشون، البته مال ایشون هست، یا میفرماید که کسی که مظلوم واقع شده، میگه ما شنیدیم که دعای اون مظلوم مستجاب واقع میگردد. حال اگر این فرد دعای هدایت کنه برای اون شخصی که بهش ظلم کرده، این بهتر نیست؟ خب بله، ببینید، اما اون روایتی که شما دارید بهش اشاره میکنید در اصل حالا درسته که اجازه داره میده به مظلوم که در حق خودش میتونه به هر حال نفرین کنه اگر نمیتونه حق خودش رو بگیره به اون ظالم. در اصل قبل از اون داره ظالم رو میترسونه. این روایت اینه، و الا کسی از که خودش بگذره خب بس اینکه امرش با خداست که خب فمن عفا و اصلح فامره الی الله. طبعا این خداست که اجر و ثواب اون براش مینویسه و کسی که عفو کنه و ببخشه، فان عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، درسته؟ ولئن صبرتم، خداوند میفرماید که بله اگر صبر کنید، صبر پوشی کنید، پس خداوند باز اجرتون خواهد داد. اولا اون روایتی که شما فرمودید که خداوند رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که مثلا زمانی که حضرت عمرو بن عاص یا معاذ بن جبل رو میرسونه به ظاهرا، ما ببخشید ما یک میون برنامه داریم، بعد از میون برنامه ان شاء الله مطلب رو دنبال خواهیم کرد. ببخشید علی کل حال، با سلام دوباره که با این انقطاع و این به هر حال حواس پرتی که پیش اومد برامون، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود و اینکه کسی مظلومی اگر بخواد دعا کنه برای اون کسی که به ظلم کرده، حالا دعای هدایت کنه که خدا بهش هدایت بده. خب به هر حال ملخصا ادارش بیان شد که خداوند میفرماید که ولئن صبرتم لهو خیر للصابرین، و اگر اینکه شما صبر کنید خب براتون بهتره، برای اون که صبر میکنه بهتره، اولاتره. یعنی این جزء این است که حالا کسی به ظلم کنه، در مقابل ظلم چیکار کنه؟ صبر کنه، دعا نکنه. اما روایتی هست که وقتی عرض شد، وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم حضرت معاذ رو میفرسته به یمن، میفرماید که وقتی اون رو توصیه میکنه برای زکات جمع کردن اینها، میفرماید که اتق دعوة المظلوم فان ليس بينه و بين الله حجاب، او كما قال صلی الله علیه و سلم. میفرماید که یعنی میخواد بیان کنه که فرد ظلم نکنه، یعنی شخص رو از ظلم دور کنه. اینجاست که میفرماید که از خدا بترس که ظلم واقع نشه در جامعه، در محلی که شما هستین، یا از طرف شما ظلم به کسی واقع نشه، زیرا که مظلوم اون کسی که ظلم به شده دیگه
هیچ موانعی در قبول استجابت دعاش وجود نداره. خداوند مستقیما به هر حال چیه دعاشو مستجاب میکنه، حالا هر زمانی که میخواد باشه. و همچنین در روایت‌های دیگری هست که دلالت بر این داره که چند کس هستند که دعاشون قبول میشه. خب و من جمله که کسی که مظلوم واقع شده، اون هم حقش چیه؟ حقش گرفته میشه و دعاش قبول میشه و این روایت‌ها وجود داره. پس اولا این احادیثی که ذکر شد در اصل میخواد شخص رو از ایقاع ظلم بترسونه، این که ظلم واقع نشه، میخواد جلوی ظلم رو گرفته بشه. احادیثایی است که به هر حال ترساننده هست که افراد رو میترسونه که اینکه چیکار کنن، به زیر دستان، به همسایگان، به دیگران به هر حال بخوان ظلم کنن. خب طبیعی است که انسان به بالاتر از خودش که ظلم نمیتونه بکنه، به زیر دستان است که ظلم میکنه. پس مرحله اول اینه که این احادیثی که اومده برای این است که چیکار کنه، طرف جلو ظلم رو بگیره، برای اینکه ظلم در جامعه وجود نداشته باشه و الا هیچ موانعی وجود نداره اینکه شخص مظلوم بتونه چیکار کنه، دعا کنه و دعاش مستجاب بشه و حق خودش رو بگیره. علما در این باب استنباطاتی دارن. اولا که پس نفرین کردن در اصل حرام هست و جایز نیست، اما شخصی که بهش ظلم شده و نمیتونه حق خودش رو بگیره به هر نحوی، حالا فرد قول داره، به هر حال قدرت داره، زور داره، در مکانی وجود داره که اون نمیتونه کاری باشه، مظلوم نمیتونه بهش کاری کنه، خب اینجاست که دست به دعا میشه و دعا میکنه و نفرین میکنه. و اینجا میگیم هیچ علما گفتن که هیچ گناهی نداره، اما یک چیزی که هست میبایستی طبعا مد نظر قرار داده بشه، اون اینه که انسان وقتی که میخواد دعا کنه، مظلوم اگر بخواد دعا کنه، در حدی که بهش ظلم شده میتونه دعا کنه، نه بیشتر از این. این چی معناش چی هست آخه؟ ببینید طرف مال شما رو گرفته و مال شما نمیده، شما میتونید از خدا بخواید که به هر حال این اون مقدار مالی که از شما گرفته به زور گرفته نتونه استفاده ببره، نتونه برکتش بهش نده. نه اینکه حالا نفرین کنید تمام اموالش و داراییش و فرزندانش و زنش و خانواده‌اش و فلان و بهمان و همه‌شو فران کنه، خداوند اینطور اونطور کنه. نه، این ببینید این تجاوزه، این از حد گذشتنه، این شما دارید ظلم میکنید الان دیگه. نه اینکه شما مظلوم واقع شدید، شما ضمنی که مظلوم هستید دارید ظلم هم میکنید، آخه در حق دیگرانی دارید نفرین میکنید که به شما کاری ندارن. خب زن و فرزند و عمو و دایی و دیگر وابستگانش، شما همه را دارید چیکار میکنید؟ دارید حالا نفرین میکنید، در صورتی که شما در حدی که بهت ظلم شده میبایستی دعا کنید. به اون فان عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، اگر شما میخواید مؤاخذه کنید به اندازه‌ای که شما بهتون ظلم شده میبایستی مؤاخذه کنید، نه بیشتر از این، نه بیشتر از این. پس اولا اینکه پس فرد گناه نداره، اما به شرط اینکه چیکار کنه؟ تجاوز نکنه. مسئله دیگر، استنباط دیگری که میشود از این حدیث کرد که این دعای مظلوم قبول واقع خواهد شد، چنانچه در حدیث اومده که خداوند در یک حدیث قدسی میفرماید که و عزتی لانصرنک ولو بعد حین، قسم میخوره خداوند به عزتش و به جاه و جلالش که چی؟ لانصرنک ولو بعد حین، با لام تأکیدی که و همچنین نون مشدد که یقینا دست رو میگیرم، یقینا شما را به هر حال نصرت خواهم داد. حالا هر زمانی میخواد باشه که خودش حکمتش به هر حال ایجاب کنه که اون زمانی است که میبایستی ظالم رو بگیره. این باز یک وعده هست، این که ظالم نمیتونه پایدار باشه در ظلمش و مظلوم دعاش چیه؟ مستجاب خواهد شد هر زمانی که میخواد باشه. و یه مسئله که هست که حالا در لابلا این میشه سوال رو مطرح کرد، آیا ظالمی که دعای مظلومی که دعای اون قبول هست و مستجاب خواهد شد، شرطش اینه که حتما مسلمان باشه یا هر مظلومی میخواد باشه؟ آیا دعای فقط مظلوم مسلمان به استجابت میرسه یا هر کسی میخواد باشه؟ نه برادر من، احادیثی که اومده اتق دعوت المظلوم نفرمود که المظلوم المسلم المؤمن الصالح، نه، المظلوم هر کی میخواد باشه. عدالت خداوندی عزوجل بر این هست که مظلوم رو نصرت بده. حالا این مظلوم شاید مسلمان باشه، مؤمن باشه، شاید مثلا از دیدگاه اسلامی شاید غیر مسلمان و کافر باشه. پس اگر مظلوم واقع بشه و طبیعی است که خداوند از اون حمایت خواهد کرد
و اون رو نجات خواهد داد، دستش رو خواهد گرفت اگر بخواهد و حق ظالم و اگر هم نخواهد خداوند خودش میدونه چه زمان حق ظالم رو ازش بگیره، از اون حق مظلوم رو از اون ظالم بگیره. اینجاست که شرط نیست که حتما شخص مظلوم، کسی که مظلوم واقع بشه چیه، حتما حالا مسلمان باشه یا صالح باشه یا اینطور، و نه، هر کسی که حق از دست بده میتونه خداوند چه حقش رو بگیره. یک سالی است که برادر میفرمایند در یک سفری که ما داشتیم در محلی برای نماز خوندن ایستادیم و حقیقتا متوجه نشدیم و نفهمیدیم که جهت قبله کجاست و به هر حال بعد از حالا مناقشه صحبت‌هایی نتیجه رسیدیم و به یک جهتی ما نماز خوندیم، جماعتاً زنان خوندن و اما حتی بعد از نماز و صرف غذا متوجه شدیم که گروه دیگه نماز میخونن و به طرف دیگه و به جهت دیگه و بعدها متوجه شدیم که قبله به جهت غیر از اون طرفی است که ما نماز خوندیم. آیا نمازمون میبایستی قضا کنیم؟ این پیش میاد زیاده. متوجه هستین افرادی خب در جایی در سفر هستن، در جایی که میخوان برن، حالا اگر مسجد نباشه، علامتی نباشه، در یک بیابان میخوان نماز کنن، شاید حالا دوچار سردرگمی بشن که قبله کدوم جهت هست. حکم شریعت در اینجا اینه که افرادها به هر حال سعی میکنن که اجتهاد کنن، جستجو کنن با علامات، با به هر حال نگاهایی که حالا به ستاره میندازن، حالا افکارشون رو هم میندازن ببینن قبله به کدوم جهت هست، به کدوم طرفه، به همون طرفی که ایشون به هر حال اجتهادشون به اونجا رسیده و بهشون نتیجه داده، اینه که به اون جهت نماز میخونن و قبلشون همون جهتی که الان قلبشون مستقر شد، استقرار پیدا کرده رأیشون بر آن، و حتی اگرم جهت خلاف باشه و نمازشون تمام باشه، نمازشون درسته بر حسب اجتهادی که کردن دیگه. اجتهادشون این بوده که قبله به این بره و حالا جستجو هم کردن، بحث هم کردن، مناقشه هم کردن و به این نتیجه رسیدن که قبله به این بره، حالا نماز خوندن. اما اگر در وسط نماز باشن و یه فردی اومد که به هر حال از اهل اونجا باشه یا اینکه کسی که عبور و مروش اونجا زیاد هست میدونه، خب به هر حال توجیه میکنه اونا که قبله به طرف دست راستتونه، به طرف دست راستتون نماز بخونید، روتون به اون طرف باشه. خب اونها به هر حال همون لحظه میبایسی به هر حال بچرخند و زیرا که یک فرد به هر حال دانا و کسی که مطلع هست از اونجا داره بهشون خبر میده، پس لازمه که براشون چه بچرخن. اما اگر بازم قانع نشدن و رو حرف خودشون نه به عنوان لجاجت، به عنوان ادله‌ای که دارن بیستن، مانعی نداره، مشکلی نیست. پس خوندن نماز شما به اون جهتی که فکر میکنید الان دی اشتباهست، قبلا که حالا اجتهاد کردین و مستقرم بود، مانعی نداره، نمازتون انشالله درست هست و صحیح هست و دیگه قضایی هم نداره. اگر در وسط نماز بودید میبایستی چیکار اطاعت میکردید مثلا، اما الان دیگه مشکلی نیست و نمازتون انشالله صحیح هست و اشکالی هم نداره و قضا هم نداره. سوال دیگری که هست که برادر میفرماید که من طبق مذهب شافعی سجده سهو رو هر زمانی که سهو میکنم در نماز قبل از سلام سجده میدادم، اما بعدها بهم گفتن که میبایستی بعد از سلام باشه و من به هر حال سلام میدادم، بعد سجده سهو میکردم، از نماز بلند میشدم یا بعضی موقع اشتباها باز تشهد میخوندم. حالا این نمازهای بعد، نمازی که من سلام ندادم بعد از سجده سهو، نمازم درست هست یا نه؟ حالا ببینید همه این به حساب طرق وارد شده، این که تشهد قبل از سلام باشه، تشهد بعد از سلام باشه، همین ها هست و در هر روشی که الان ذکر شد یکی از مذاهب‌های اهل سنت بهش اشاره کردن. مذهب شافعی چنانچه شما فرمودید در هر اشتباهی که واقع بشه، چی شما به هر حال حالا فراموش کنید، یک سنت، یک واجب رو نخونید، مثلا که سجده سهو داشته باشه سجدهش قبل از سلام هست. اگر اضافی بلند بشید برای رکعت پنجم هم که شما رو به هر حال تذکر بدن و برگردید اعمال اضافی انجام دادید دیگه در نماز، اونجا هم باز شما قبل از سلام سجده میکنید. این مذهب شافعی است و بعضی از مذاهب نه، اینه که شما سجده سهو بعد از تشهد میکنید، یعنی بعد از سلام میکنید و
مذهب امام احمد طبعا میگه که حالا اگر شما نقصی در نماز داشته باشید حتما قبل از سلام هست. سجده سهو اگر اضافی داشته باشید برای نماز برای رکعت پنجم بلند شدین طبعا بعد از سلام هست. و تشهد داره یا تشهد نداره. مذهب امام ابو حنیفه اینه که تشهد که خوندید شما سجده سهو میکنید بعد منشینید بازم تشهد میخونید و بعد سلام میدید. این به هر حال آرایی است که فقها دارن در سجده سهو را به هر کدوم ان شاءالله شما عمل کردید صحیح هست و مانعی نداره. بنا به حالا میولی که به یک مذهب دارید و بر اساس فتوای اون و فقه اون مذهب دارید کار میکنید مشکلی ایجاد نمیکنه و صحیح هست. و اما سجده سهو که سلام بعد از اون، بله اون همون سلام نماز هست که شما میبایستید بدید. حالا اگر کسی نفهمه چنانچه شما فرمودید حالا نمیدونستید که سلام بدید رفتید نمازتون سجده سهو کردید، یعنی قبلا سلام دادید بعد سجده سهو کردید بعد بلند شدید بدون سلام بدید. خب حالا نمیدونستید دیگه مشکلی نیست و زیرا که عدم اطلاع و جهل خودش یک اسباب هست و خودش عذر به حساب میاد و مانعی نداره و انشاءالله نمازتون قبول هست. اما بایستی یاد بگیرید و بایستی بدونید که بعد از سجده سهو سلام جزء نماز هست و میبایستی سلام داده بشه و همچنین سلام دومش هم میبایستی داده بشه. این هست و این صحیح هست. و حالا مذهب شافعی اگه باشه خب شما اشتباه نمیکنید، طبیعی است که قبل از سلام سجده میکنید بعد سلام میدید. اما اون چیزی که هست مذهب امام احمد هست که و مذهب امام ابو حنیفه که البته با تشهد میخونید که علما گفتن به هر حال الافضل این که تشهد اول اکتفا انسان بیش میکنه، تشهد دوم دیگه لازم نیست. و سبحان الله علی کل حال این آرایی است که علما و نماز شما ان شاءالله صحیح است و درست است. اما از این به بعد ان شاءالله سعی کنید که بعد از سجده سهو چه سلام سر نماز چه داشته باشین و اشتباه نکنید. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده و همه شما را به الله متعال میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب اليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.